آرامش میخوای؟ حرفت رو بزن. نه که دلی بشکنی، نه که بی احترامی کنی. حرفی که باید رو بزن، پاسخی که باید رو بده و بدون دلخوری و کدورت و تردید از مکانها، ماجراها و آدمها دور شو. حرفهای نزده، جوابهای فرو خورده میشن اندوه، میشن ناآرامی، میشن خشم و قهر و فاصله گرفتن و دوست نداشتن آدمها. به نفع خودمون و بقیه آدم هاست که حرفی رو که باید همون لحظه بزنیم، نه اینکه بعداً با خشم و غضب 1000 بار اون لحظه و ثانیه رو تکرار کنیم و خودمون رو نبخشیم بابت سکوت و خودداری و بدون هیچ دلیل قانع کننده‌ای از آدم‌ها و رابطه‌ها بیزار بشیم. حرف رو باید زد، واکنش داد و دفاع کرد تا آرامش در دسترس ترین اتفاق ممکن باشه.